آماده واسه سوالا؟ بله بله. خب اولین سوالی که بچه‌ها پرسیدن اینه که گفتن برنامه‌ت برای روز اول سرور چیه؟ گفتن می‌خوای اسپید رام وار گیم و همزمان با کشتن ویدر و واردن و اینا تموم کنی یا نه؟ در کل می‌خوای چیکار کنی؟ خب اسپید رام که من بلد نیستم و این کارو نمی‌کنم. سیزن بعد شروع بشه این کارو نمی‌کنم. دوست دارم آروم آروم پیش بره، مثل همین سیزن یکی که این کارو کردم. الان دوباره میخوای بیشتر معماری‌های خفن کار کنی، بیلدر بازی تو انجام بدی یا نه پلن‌های دیگه داری؟ مثلا آر پی بیشتر. دو تا چیز دارم، یکی این که این بیسی که من الان ساختم کوچیک بود از نظر خودم و قراره بزرگتر از اینو بسازم و آر پی هم دوست دارم انجام بدم. چرا که نه؟ بزرگتر یعنی الان کوچیک بود به نظره؟ این کوچیکه. این اینقدره. اینی که میخوام بسازم خیلی بزرگه، ساختمش ولی قراره کامل بسازمش. اوکی جالب شد. یه شاپ جدیدم دارم که هنوز توی سیزن یک هیچکی نساختتش و قراره اونو بسازم. بعد شاپیه که فهم کنی فروش خوبی داشته باشه یا نه؟ فروشش مهم نیست، مهم اینه که هیچکی نزد. تو هیچ وقت دنبال فروشت نبودی، هر پچی زدی فاس بودنش برات مهم بود. آره با اینکه همه دیدی که همه شاپا رو زده بودن دیگه. خب آره ولی اینو هنوز کسی نزد. آخه شاید مال آیتمای جدیدش هم نیست دا. نه مال آیتمای جدید 1.20 هم نیست، مال قدیم و نعیم بوده، ولی میتونه هم کاربردی باشه میتونه هم کاربردی نباشه. به درد بعضی جا میخوره، به درد بعضی جا نمیخوره، کسی چه میدونه. تو کامنت ها بنویسید. آره تو کامنت ها حد بزنین بگین که قراره چه شاپی بزنه. خب سوال بعدی، بچه‌ها پرسیدن قرار گروه جدیدی تشکیل بدی برای سیزن 2 یا نه؟ گروه نمیدونم، راستیاتش هیچ ایده‌ای ندارم برای اینکه گروهی تشکیل بدم، ولی با خیلی از بچه‌ها قرار همکاری بکنیم توی ساخت و ساز. اوکی مثلا الان. میتونی نام ببری همین الان؟ مثلا پایرو. اوکی دوتا بیلدر اصلی بخوایم با هم بسازیم دیگه خدا میدونه چیا بسازیم. آره ولی اینکه چی بسازیم مهمه و میبینید. پلنی داری پشت صحنه متو که رفتو بذاری یا نه؟ از سیزن یک یا دو؟ سیزن یک یا دو، هر کدوم. سیزن یک نه، چون الان فردا که دیگه سرور خاموش میشه ویدئویی ندارم از قبل که پشت صحنه داشته باشم. اوکی برای ندارم. ولی سیزن جدید چی؟ سیزن جدید شاید پشت صحنه بیشتری بگیرم. آره اوکی. یه سوالی که کلا همه پرسیدن، گفتن چه حسی داری واقعا یه سری خفن رو درست کردی، اینقدر نقشای منفی قوی بچه‌ها بازی کردن، در کل چه حسی داشتی؟ به نظر من این سوال بهتره، چه حسی داشتی که برای اولین بار تو ماینکرافت آر پی کردی؟ حس جالبی بود به خاطر اینکه من تا حالا تو ماینکرافت آر پی نکرده بودم و از اینکه آر پی کردم خوشحالم، چون چیزایی رو فهمیدم که نمیدونستم. یعنی چیزایی رو باید میدونستم و رو یاد نداشتم ولی یاد گرفتم. ببینم الان تو تا با جی تی روپلی رفته بودی؟ رفته بودم ولی مثلا شاید دو بار. اوکی آه خب پس یه آره. ذهنیت خیلی کوچیکی نسبت به رول پلی داشتی. آره آره یه خب دیده بودم استریم که میدیدم یه رول پلیر رو دیده بودم چه جوری بود اینا، ولی که خودم توش باشم نه. ولی تو ماینکرافت که اصلا عمرن رول پلی کرده بودم، اصلا تو سرور بازی نکرده بودم، ولی جالب برای من جالب. خب سوال بعدی بچا پرسیدن سیزن بعد حاضری با من همکاری کنی یا نه؟ سی داره که چیکار بخوای بکنی. بعد اون همه چوبی که خوردی یعنی ممکنه کوچکترین همکاری با من بکنی؟ یه وقت عوض شدی، یه وقت اومدی تو سرور مثلا یه آدم دیگه بودی، چرا که نه؟ راست میگه، من واقعا خودم هم نمیدونم سیزن دو قراره چه جوری باشه. یه اومد چون برعکس شد مثلا. راست میگه، ولی خب نمیخوره بهش. خیلی آدم بدی. همین الان با دعوا میگیم تو سر. آره اصلا همین الان شروع کردی تو. همه پرس بهترین و بدترین اتفاق سیزن یک براشون چی بود؟ من فکر کنم این سوال تو پیش سینا جواب دادی. آره بدترین اتفاق، اتفاق بعدی نیفتاد برای من تو سیزن. راست میگه، بلایی بیاد سر من. بشر بیهاشیه بوده، بیهاشیه. نه آخه نه وسیله هامو از دست دادم نه با کسی. چرا وسیله هاتو یه بار با من بودی از دست دادی که یادمه همشو فول انچنت بود دوباره مجبور شدی درست کنی. یادم نمیاد ولی افتادم تو وای؟ یادم نیست تو چی؟ آها نه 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 AFK کرده بودی اشتباهی، زامبی اومده بود زده بوده بعدش دیگه هم وسالات. آره توی شاپ هم بودم. آره توی آره. اسپان تو شاپ هم بودم که مرده بودم. آره یعنی ببینه انقدر اتفاقی براش نفتاده، اوج اتفاق آره. بعدی که میتونیم بگیم اینه، همین بود دیگه. آره تنها اتفاق بعدش همین بود دیگه، چه چیز خاصی نبود برام. این همه من تو رو اذیت کردم توی اونجا. آره. اتفاق بعدی نبود که نمک بازی بوده.
آره بابا. اوکی دست درد نکنه آرما. خواهش میکنم. قربونت. مرسی. فعلا بای بای. خیلی جونم. آماده ای واسه سوالا؟ آماده. اوکی. سوال. ریبیتای چرا به فرناس کمک کردی؟ دلیلش هم مشخص باشه تا الان، اگه ندونن یکم شک میکنم، ولی برای پول. پول همیشه پول. چرا قد تو پول دوستی؟ چرا با غریبی؟ همه چیز با پول کار میکنه، چرا نباید دوستشی باشم؟ نه منطقی بود، واقعا راست میگه. خب سوال بعدی، ریبیتای بپرس میخوای دوباره بله سیزن یک تو سیزن زبونم میگیره، میخوای دوباره بله سیزن یک تو سیزن وایسا سوالو فهمیدم. میخوای سرت بیاد یا نه؟ سر من بیاد؟ آره دیگه، خب سیزن یکم به هر حال ته شما هم مجازات شدی. آها بستگی به پولش داره. بچه ها اصلا الان پیش بینی میکنم تمام جواب های ریپی فقط پول توش، فقط مثلا کلمات پس و پیشش یه ذره تغییر میکنه. به طرفه چرا که نه. عربیتای بپرس تا حالا داخل متاکرفت دزدی یا خرابکاری کرده جوری که مثلا کسی نفهمه و حتی تو فیلم هم نگفته باشه و اینکه چه کسی بوده؟ دزدی که نکردم، خرابکاری هم فکر کنم علی تو رو کشتم که آره اون هم آرمان ببین یه جوری با استرس خودش اومد گفت دادی اجتماعی بچه همو کشتی، ولی رفتیم سری گذاشتیم سری جوش. آره با خیلی هم ریلکسه، ببین هم بچه هم نه هرس نخور بالا خواهد همون. عربی تایی بپرس وقتی نمیتونه بیاد اسپان میره با ناروتو بیس مشترک بزنه؟ نه بیس خودم میزنم، تو اسپان نمیتونم بیام، میتونم بیس خودم داشته باشم. بعد چرا مثلا فکر کنم ناروتو نمو... این کارو بکنی؟ درسته حالا هر دوتون پول دوستین ولی نه. خب یه نفر دیگه گفته لطفاً ریبیتای بپرس با ویوراش ویدیو میگیره؟ لطفاً ویور قدیمی. اگر موقعیتش پیش بیاد چرا که نه. نمیدونم برنامه‌ای ندارم الان ولی شاید یه روز. مثلا اگه بخوای بگی چه سبک ویدیویی میگیری؟ یه دونه گرفته بودم جایزه داشت، میامدن توی یه مپ قایم موشک بود قایم میشدن، من پیداشون میکردم میکشتمشون. چه بچ یه سبکی. 100 نفر بودن دیگه، بعد یکی زنده 100 نفر نه چند نفر بودن فکر کنم 100 نفر بودن، یه نفر قایم میمون زنده میموند جایزه رو انجام میشد. اوکی همون سبک پشت همشونو. آره یه نفر آخرش موند جایزه رو برد. اوکی بری بیتا بگو نمیخوای آموزش ماینکرافت به صورت 0 تا 100 بذاری؟ فکر کنم قبلا آره میلاد گذاشته یکی دوتا اپیزود ازش. میلاد که چند تا گذاشته؟ آره وقتی میلاد گذاشته خوبم آموزش شده دیگه، من چرا بذارم؟ خب پس پیج میلاد رو میذارم بالا، برین حتما ویدیوهای آموزشیشو ببینید. روز اول سرور چی کار میخوای بکنی؟ میخوای اسپید ران وار گیم و همزمان با کشتن ویدر و واردن و اینا تموم کنی یا نه؟ در کل نه. چی کار میکنی؟ میرم یه گوشه یه جای مناسب پیدا میکنم، اونجا رو برای خودم میکنم که توش بیسم بسازم، شروع میکنم به ساخته یه خونه. از الان پلن داری که مثلا مغازه چیزی بزنی؟ اصلا هیچ پلنی داری واسه سیزن بعد یا گوش ببینی چی میشه؟ فقط تصمیم گرفتم خونم رو با بابامو بسازم چون چوباش خیلی قشنگه. آها بابام زرده. راست میگی آره. ببینم قرار گروه جدید این سیزن تشکیل بدی یا نه؟ فکر نکنم، با آرمان یه گروه داشتیم ولی خب فکر نکنم، شاید همونو ادامه دادیم. پشت صحنه های متاکرافت تصمیم داری بذاری یا نه؟ چون من زیاد اونقدر تو متاکرافت پلی ندادم سیزن یک، یعنی میخواستم یه بار بذارم تو چنل دومم ولی چون زیاد پلی ندادم یعنی زیاد پشت صحنه زیادی نبود، اون ویدیو اصلی بود بیشتر. اگه سیزن دو زیاد پلی بدم شاید اون چنل دومم دوباره شروع کنم. ببینم سیزن بعدم برنامه رول پلی و اینا داری یا نه؟ دوست دارم شرکت کنم، یعنی هر سیزن دوست دارم رول پلیشو شرکت کنم، یه نقش داشته باشم، ولی اینکه ویدیو بذارم بیشتر دوست دارم همون ویدیو چالنجی تور باشه. آها بری یکی شکنجه کنی، یکی رو سلاخی کنی، یکی رو بندازی اون پایین، اینا رو بیشتر دوست داری؟ آره بیشتر خوش میگذره واقعا، بیشتر اینا ریبیه. خب سیزن بعد حاضری با من همکاری کنی یا نه؟ جوابشو بدم یا معلومه؟ پول. اگه پولش به صرفه چرا که نه. واقعا واقعا هر کاری با پول میشه کرد. آره واقعا بچه ها من دیگه میگم واقعا بیشتر از این سوال نپرسید بازه همش. مرسی ریبی جونم اومدی. خواهش میکنم. ببینی هیچ حسگرش درست کار نمیکنه تش. نه میخواستم خدافزی کنم بعد گفتی مرسی اومدی. خب خدافزی کنم. فهمیدم که باید تشکر کنم. آره خدافز. نه آمدم. فکر کن چه سوالی قراره ازت بپرسم. سوالی سخت. دقیقاً. پذیر دیپلم بپرس. سوالی تو زیاد سخت نیست، خوشحال باش. فقط واسه این بحث سوالات درک نکرده. از ایناست که تخصصی من نمیفهمم، من بلد نیستم. سوالات تخصصی پرسیدم.
آره. سوال اول، یکی به اسم شادو روحان پرسید علی اصلا نمیخوای اسم منو رو دیوار سری آرل کرافتت بذار؟ من همیشه سر آرل زبونم میگیره، نمیدونم چرا. آرل آره بیارد. رو دیوار داری اونجا؟ آره، سیستم اینطوریه که مثلا هر کسی کامنت بذاره کاملا شانسی اسمش انتخاب میشه میره روی دیوار توی سری. رندومه. آره رندومه. پس فکر نمیکنم بخوای اسمشو بذاری. نه حالا گر نیست بذارم میتونه فشار بخوره. خب سوال بعدی، از علی اصغر بپرس قدرت سنسور اسکال که سنسور 8 یا 16 این چی؟ وای اینا خیلی سوالات پیچیده و تخصصیه. همین دیگه، من بهت گفتم من بلد نیستم. اینا سوالات ویکی، اینا بعد از ویکی‌پدیا ماینکرافت بپرسین نه از من. خب فکر کنم قدرت تو ببینن، ببینن که آیا تو به عنوان ویکی احتمالاً 8 اینو بچه‌ها ادیتور اینا آمارشو درآورن ببین اگه چیز بگی استوا بده. ببین البته اینم بگم ها، تو هر ورژن اسنپ شات فرق داره اینا، پس احتمالاً دیدم 8 اون منظور کلیشو. آها اوکی. سال بعدی، ببینم برنامه برای روز اول سرور چیه؟ میخوای اسپید ران وار گیم و همزمان با کشتن ویدر و واردن و اینا تموم کنی یا نه؟ در کل میخوای چی کار کنی؟ سیزن جدید رو احتمالاً اولش بگردیم با بچه ها این ورون ور بریم آرمور اینا رو زور کنیم، بعدش بریم سراغ اسپید ران رو یه ذره سری کنیم روند رو واسه سرور. دیگه اوشن موشن نمیخوای خوش کنی، دیگه ویرانه ای نمیخوای ایجاد کنی، فارم نیمه کاره نمیخوای خودت به یادگار بذاری. خوبه او فارم نیمه کاره من، ببین اینقدر اون فارم سری بود که سرور نتونه سندلش کنه، خودش رو ترکون، ولی یعنی من کاملا کارمو درست انجام دادم، از این بابت میتونی خوشحال بشی. 100% علی جان، 100% مطمئنم. این داغ اون فارم چوب رو این دل من مونده، من سیزن بعد اولش فارم چوب میسازم. آره میخوای همین الان برم بسازم الان سرور رو؟ الان بشه دردم بخوره، الان که تبعید شدم بشه دردم بخوره. الان خواستم بگم هم خسته نشی. ببینم واسه سیزن جدید میخوای گروه جدیدی تشکیل بدی یا نه؟ تشکیل با همون بچه قبلی خودمون، هر کسی که بعدم بودی، مهدی بود و ناروتو بود و عارف بود و اینا. آره با همون هایی. نه ولی مثلا گروهی مثلا BTS و اینا که بود، گروهی میخواین چیزی بسازین یا نه؟ احتمالا با همه خفنه سبنه که ماینکرافت رو خیلی خوب بلدن، یه پروژه خیلی بزرگ انجام بدیم که توی دنیا فقط چند نفر انجام دادن. منو داره میگه بچه‌ها، اونایی که خیلی خفنن. نه تو پروژه بزرگ نیستی. پروژه بزرگ به حساب نمیام. اینا میدونن در حد من نیستن. مجبورم برم با کسایی که به هر حال دیگه بچه‌ها یه جایی خفن بودن چیز بدیه. ببین نمیتونن تو گروه ها جات بدن. بیش از اندازه خفن بشید. اصلا تو اصلا خودت یه گروه جدایی. تو سرگروهی واسه خودت. ببینم پلی داری پشت صحنه متو کرافتو بذاری؟ آره. چند دور واسه هم میساختیم. ببین این سال فعلا هر کی پرسیده بود چه چنل دو رو برای این ساختی، من نمیدونم این چنل دو تو خیلی گناه داره. اینا همش از پیش تعیین شده است یا کاملا شانسی 50 نفر چنل دوم نساخته؟ اینا همش از پیش تعیین شده است. آها نشستی یه روز با هم تصمیم گرفتین دوره هم که آقا مثلا چنل دوم بسازیم؟ آره از خواب بیدار شدیم گفتیم باید چنل دوم بسازیم پشت صحنه بذاریم داخلش. منطقی شد الان کاملا برام. آره. منطقی شد چه پیشنهاد میدم تا همین کارو بکنیم. من ببین 4 تا چنل دارم بسمه، من دیگه چی میگن زاد و ولد رو قطع کردم دیگه، زیم پس ترجیح میدم هیچی نزد همونایی که زاییدم و موندم توش. برای سیزن بعد برنامه رول پلی داری یا نه؟ رول پلی نه، من زیاد بسته برنامه رول پلی ندارم. میخوای کارهای خفن بکنی توش؟ یا گره کرم بریزیم مثل بگه، یا گره کارهای خفن بکنیم به احتمال زیاد. اوکی. یه جوری داره پلنهای خفنش میگه، سیزن یک اومده مغازه خودکشی ساخته. بذار دهن من بسته باشه. مغازه خودکشی قرار بود 10 تا پارت داشته باشه، قرار بود همه اونجا خودکشی کنن و سرور تام بشه، من تا کپی رایت خورد و کانال منم پاک شد. آخ راستی کانالت چی شد؟ نابود شد. الان نمیخوای چنل جدید بزنی؟ گفتن داریم سعی میکنیم برگردونیم، اگه نتونستم برگردونم آره احتمالا باید چنل جدید بزنم. اگه چنل جدید زد تو اون پایین لینکشو میذارم بچه ها براتون. مرسی خواهش میکنم. ببینم سیزن بعد حاضری با من همکاری کنی یا نه؟ من یه بار با تو همکاری کردم به مدت یک هفته من از زندگیم پرتاب شدم، اون یک هفته رو از تاریخم خط زدم، تو اون یک هفته من وجود خارجی نداشتم تو هیچ کدوم از لیستای کل کشور. چیکارت کردم؟ من کدوم هفته تو داری میگی؟ همون هفته که هر شب ساعت 4 صبح سیری میز داشتی باید یه سر اومدیم یه فارم بسازیم. اوه یاره علی فارم چشی بیایی بسازم. نه الان که میگی یه ذره واسه منطقی شد که نخوای، ولی واقعا نمیخوای همکاری داشته باشیم. چرا؟ اگه امول فساد بشین چرا؟ همکاری من دوست دارم. خب پس خدا رو شکر امول فساد. ببین بچه حالا بگه امول فسادی بده، ببین اینا باعث میشه که مردم دوست داشته باشن باید همکاری کنن. اصلا چی از کار خوب خوشش میاد؟ چه کارکتر خوب واسه همین نداره متاکرافت بچه ها.
یک دونه آدم چی میگن انسان توش وجود نداره، یه ماش یه چونه آدم انسان میلاد بود که فقط دو روز اومد، بعد دید انقدر ما داریم همدیگه رو پاره پوره میکنیم رفت ولی نیومد. نه میلاد انسانه، میلادی که روز اول به من استغفر الله وجود نداره آقا، تو سرور متکرف سالم وجود نداره. اچا اگه خواستین ازدواج کنین جو دنبال بچهای متکرف نه، هیچ کدومش آدمای سالمی نیستن بجز من. اونا رو بزنین تو بلک لیست بعد بگردین دنبال 8 میلیارد نفر. آره فرناز اصلا مولا اصلا آدم سالم ترین آدم سروره. بهترین و بدترین اتفاق سیزن قبل برات چی بوده؟ بهترین اتفاق و بدترین، اون بدترین اتفاق همون گیلی بود که تو سرور داشتیم واسه یه مدت طولانی. بهترین اتفاقم یه چند باری کل بچه ها جمع میشدن، شبا میرفتیم حرکات موضوع میزدیم تو چهار صبح اتفاقم. که فارم میساختی بگو دیگه. آره من میساختم، شما با هم میرفتین میگشتین این ورون ورون میرفتین. آره یادش بخیر. یه جوری میگه با هم میرفتیم میگشتیم، من به عنوان مهندس ناظر داشتم نظارت میکردم به پروژه که درست انجام شه. خب سوالا تموم شد علی، چه حسی داره بالاخره این آزمون الهی رو تونستی کامل انجام بدی؟ ببین واسه کنکور انگار منتظر نمونده بودم، از ساعت 2 بعد از ظهر من منتظرم تو بشی که قرار این سوالا رو بپرسی. به خدا سه شب بچه‌ها من دارم هر شب اینجوری آرایش می‌کنم، این لباس دیگه فکر کنم بو گرم مرده میده. هر شب بود اینا رو بپوش، هم آرایشو بکن بیا بچه‌ها سوال بپرس. به خدا زندگی سخت علی. بعد از ساعت 12 شب نمیاد سراغ. مرسی علی اومدی، دمت گرم. خواهش می‌کنم کنم که دعوت شدم. قربونت. میتونه بچه ها خداحافظی کنی. خداحافظ. بچه ها از اونجایی که خود مهدی هم من خواسته بود من مجبورم سوالا رو براش بفرستم و اون سوالا رو خودش ببینه بعدن یه جایی ضبط کنه. برای همین سوالا اینجوری میشه که من اینجا میپرسم اون بر جواب میده. مهدی اون ویدیویی که ناروتو ادمین شد واقعی هست؟ بله کاملا واقعی بود داداش. بچه ها گفتن ازت بپرسم آیا داخل سیزن 2 داخل شاپ همه وارده میذاری؟ 100% همچین برنامه داریم، اصلا تو سیزن 1 وقت نشد ولی حتما انجامش میدیم. از مهدی لمبو بپرس چجوری استک گاد اپلو جمع‌آوری کرد دلقک؟ همشو خودم به دست آوردم، کاملا واقعی. خب مهدی وضع درآمدت چجوریه؟ واسه پسری هم سن و سال من واقعا خوبه. بچه ها پرسیدن چجوری اون لهجه رو داری؟ مال خودته یا مال یه فرهنگیه؟ آقا جان اینجوری نور بهتره، ولی سوال 6 لهجه رو من و رضا ساختیم از ترکیب چند تا لهجه ایران. حتماً سابسکرایب. بچه ها پرسیدن چند تا واردن به خونمون پست میکنی؟ سوال 7 آره، آدرس و کد پستی تو بده. کی با ویورا قراره ویدیو بگیری؟ پشت سرم ماشین روم نمیشه درست حسابی ویدیو بگیرم، ولی سوال 8 اگه اشتباه نکنم یادم رفت. علمو بپر چند بار تا الان بقیه رو تو متاکرافت ترپ کرده؟ سوال 9 حقیقتا حسابش از دستم در رفته، ولی من زیاد ترپ نمیکنم. آقا ترپ مال سوسولا من میکشم. مهدی لب بپرس چطور اینقدر با نمکی؟ نمک لاتخابون؟ سوال داغو اختیار دارید چکریم. فرناز خواهشم مهدی لب بپرس سیزن جدید کلوفگنگ بزرگتر میشه؟ کلوفگنگ همینجوریش بزرگ هست، نوکرم بزرگترم میشه. مهدی لمبو بپرس مهدی بوکاتو کی قراره فیس ریویل کنه؟ بچه اگه نمیدونستید مهدی لمبو با سیبیله، مهدی بوکاتی بی سیبیله. بچه ازت پرسیدن چقدر سخته یه هماهنگی برای ترپ کردن، چون هم باید دیالوگا رو حفظ کنید هم ممکنه سکانس ها بد بشه. حقیقتا من آرپی بلد نیستم، هماهنگم زیاد نمیکنم. همین دیشب یه شاب سنگ ساخته بودیم، اینترو رو گرفتم ترکید. مهدی لمبو بپرس کی میری همه اعضای متاکرافت تو IRL بکشی؟ ها انقدر را اومدم رسیدم مهد کودک پسر خوردم. بعد اینکه کی میکشی یوتیوبرها رو تو زندگی واقعی؟ فاضل که شهر خودم، اول همونو میکشم. اگه میدونم میبینی لایک کن. مهدی لمبو بپرس تو سیزن بعد آیا میخواد هنوزم مهدی لمبو باردن کش باشه؟ سوال 15 بله. به مهدی لمبو بگو بازم میخواد اسپیدران بیان شدن انجام بده. سوال 16 هم بله، پاستیلم گرفتم دلت بسوزم. یکی رو نپرسیدن انگار دستوریه. مهدی هاردکور بزن. سوال 18 آقا یه سری هاردکور داشتیم و 100% اگه از متاگرافی برمیشیم قرارمونم همون سری هاردکوری که ادامه میدیم. نفر بعدی علی و لیندا هن که به خاطر یکی یه ذره تو ساعتمون زیاده مجبورشم سوالا رو بدم، خودشون جوابا رو بهم بفرستن. خب علی لیندا تو سیزن 2 هستین یا نه؟ سلام. سلام فرناز. سیزن 2 متاکرف سعی میکنیم بیایم، ولی میدونید لیندا فقط شنبه و یک شنبه هست، یکم سر شلوغه، میره سر کار، شب میاد ضبط میکنه میخوابه. سعی میکنیم حتما بذاریم، ولی خب یه موقعی باشه که بچه هم باشن دیگه، مثلا من فقط صبح زود ایران هستم به درد نمیخوره. آره این سخته، هماهنگی با بچه ها سخته. لیندا ازت پرسیدم فرناز تو رو مورد آزار و اذیت قرار داده؟ فرناز
گله گل هیچ وقت حالا آن اذیت نکرده. برو فانتزی زون بپرس چطور اینقدر بامزه و حرفه‌اید. دیگه چیجی بگم، حرفه‌ای که نیستیم، هنوز زوده واسه بگیم این که بگیم حرفه‌ایم، ولی خب بامزه بودن هم احتمالا صدامونه. نمیدونم، من و لیندا رو هر جا کنار هم بذاری بامزه میشه، یا بهتره بگم خنده‌دار جوک میشه. آره نه بامزه مثلا کیوته، حرفه ولی بامزه نیست. از علی لیندا بپرس چرا دیگه هاردکور نمیذارن. میدونید ما خیلی تو هاردکور حرفه‌ای بودیم، بازی جلو ما کم آورد، دیگه چیزی توش پیدا نمیکرد ازش استفاده کنیم، هاردکور بازی کنیم، ایزی بود، بخاطر همین دیگه اونقدر حال نمیداد، نذاشتیم، رفتیم به چیز جدید. این بدر ماینکرافت. نفر بعدی پایروی که به خاطر اینکه مریض بود یه ذره سرما خورده بود، تصمیم گرفتیم که دوباره سوالا رو بهش بدم، اون بهم جواب رو بده. خب پایرو، بچه‌ها گفته کاپیتان پایرو بپرس چه جوری اینقدر بیلدت خوبه. تمرین و تکرار. تمرین و تکرار اگه خودت کنی یه چیزایی دستت میاد. نمیگم استعداد هنری نمیخواد، ولی همه میتونن با تمرین کردن به یه سطحی برسن که قابل قبول باشه. مثل درس خوندن دیگه. من سری هرمیتکرافت رو مثال میزنم که همه بیلدشون خوبه. شاید فصل قبل زیاد خوب نبودن، ولی فصلای جایی که اومدم مثلا همه تا یه سطحی بیلداشون خوبه، خب و حتی از بقیه هم حتی شاید بهتر شده، هر فصل بهترش کردم. منم اولش همون خونه سنگ و چوب اوکی خودم رو میساختم، بعد خب گفتم اوکی با بلوکای جدید مثلا این بار بسازم، یه بیلد متنوع‌تر رو طراحی کنم خودم، یا اصلا از یکی اسکی برم، ولی خودم اون تغییراتی که میخوام رو روش اجرا کنم و الان هرچی بسازیش شبیهش مطمئنم پیدا میشه. خب پس اول از همه بیلدهای بقیه رو بسازید، خب تا اینکه اون روش ساختن یا دستتون بیاد، بعد که دستتون اومد خودتون تغییرات خودتون رو اعمال کنید روش. هی این کار رو انجام بدید و بعدا خودتون میبینید که خب من یه پای بیلدرم. و از کاپیتان پایرو بپرس که داخل فصل دو میتونه تو اسپان بیاد و شاپ داشته باشه یا نه. آره میتونم بیاد، نمیدونم کنده یه آرپیه، ولی فرق نمیکنه، میتونم شاپ و اینجور چیزا بسازم، فقط نمیتونم شهردار شم که اونم مهم نیست، چون آدم چند بار میتونه شهردار بشه. که پایرو سوال بعدی، تو سیزن بعد قراره باشی یا نه و اینکه برنامه ها چیه؟ خب مسلمه هستم و برنامه رو خوب از الان نمیگم چون تا ویدیو رو خودتون ببینید، ولی کلا یه تم متفاوت میخوام امتحان کنم که کاملا با سیزن یک فرق داره. به کاپیتان پایرو بگو روزی یک مپ سروایوال روی بدراک شروع میکنه. بدراک من اصلا بازی نمیکنم. نه این سوال جالبیه. گفتن از کاپیتان پایرو بپرس چرا وقتی همه فرناد بدشون میومد چرا بهش اعتماد کردی؟ چون نمیدونستم. البته همه اینا یه داستانه.